سلام و وقت بخیر به همه بیننده های کانال انالیسیس آکادمی تیوی و عزیزان شرکت کننده در دوره ها. من محسن مرادی به همراه خانم دکتر آیدا میرالماسی با یه ویدیوی مهم و بسیار کاربردی در پژوهش هاتون در خدمتتون هستم. امیدوارم که بتونم کمکی بکنم در راستای انجام پژوهش های شما. این بار ما میخوایم بریم به سراغ دسته آخر از فرضیات رویکرد کمی، فرضیات تفاوتی، فرضیاتی که همجوری که در شکل دارید مشاهده میکنید 4 دسته اون پیش از این ارزیابی شده. اگر عزیزانی که احیانا در دوره ها حضور نداشتن بهشون پیشنهاد میکنم حتما اول دسته 4 رو که روی همین کانال ویدیوش قرار گرفته و به صورت مفصل بررسی شده اول اون رو نگاه بکنن، پیش زمینه های لازم رو کسب بکنن، بعد بیان سراغ دسته آخر. یعنی من بر اساس آنچه که در گذشته گفته شده این دسته رو میخوام به اتمام برسونم. بریم ببینیم ماجرا از چه قرار هستش. خب عزیزان، اگه بخوام دسته آخر رو تعریف بکنم، همینجوری که میبینید نوشته شده Car Related Samples. در حقیقت این دسته 5 تعمیم یافته دسته 3 هست. تو دسته 3 ما چی داشتیم؟ یک متغیر، اگر فراموش نکرده باشید طبق تعریفا، یک متغیر. وقتی هم میگیم متغیر یا وریبل، بر اساس درجه انتزاع میتونه از آشکار تا پنهانهای مرتبه دوم یا حتی بالاتر باشه. بنابراین فراموش نکنید یک متغیر در دسته 3 چه اتفاقی براش میافتاد؟ در 2 بازه زمانی مورد مقایسه قرار می گرفت و همیشه هم یک گروه داشتیم و حواسمون بود که گول نخوریم. این یک گروه در حقیقت در 2 بازه زمانی می اومد و پاسخگو بود به حالا پرسشنامه، به چکلیست یا هر چیز دیگه. الگوی جذابی داشت، تقسیم بندی می شد و بیان می شد. حالا همون وضعیت رو این پایین داریم، یعنی ما یک متغیر یا وریبلمون با هر درجه انتزاعی از متغیرهای آشکار، مثلا فرض بکنید فشار خون در نظر بگیرید، تا متغیرهای لتنت یا پنهان، سازه ها، مثل چی؟ مثلا اضطراب. یک متغیر حالا با هر درجه انتزاع در کا بازه زمانی یا حتی کا حالت، قبلا هم گفتیم، قراره مقایسه بشه. در هر حال جز فرضیات مقایسه‌ایه، جز فرضیات تفاوتی هستش، اما این بار در کا بازه زمانی. اگر بخوام یکی ویژگی های این گروه رو بگم و بریم سراغ آزمونهاش، میتونم خدمتون بگم که فراموش نباید بکنیم که در این دسته فقط یک گروه یا نمونه پاسخ دهنده داریم. مثلا فرض بکنید دانشجویان
آکادمی. دیگه نمیگیم دانشجویان خانم آقا یا فرض بکنید که مجرد متأهل، نه، یک گروه وجود دارد مثل مشتریان مثلا بانک و هر بانکی، مثل خدمت شما عرض بکنم که بیماران مبتلا به HIV و مثال های بسیار دیگه. پس فقط یک گروه داریم. دو، آن یک گروه که الان صحبتش رو کردیم قرار هست در کا بازه زمانی یا کا حالت در پاسخگویی، حالا چه به پرسشنامه، چه به چکلیست، چه در آزمایش شرکت بکند. پس اینم از قبل میدونستیم. و مورد سوم که بسیار اهمیت داره و باید گفته بشه، یک متغیر. حالا این متغیره درجه انتزاعش گفتیم میتونه از آشکار تا پنهان باشد عزیزانم. یک متغیر در این کابازه مورد تفاوت سنجی قرار میگیره. مورد تفاوت سنجی قرار میگیره. خب بر اساس این سه وجه بسیار مهم من ابتدا یک مثال میزنم که بر اساس اون مثال اینجا جا بیفته که چه نوع فرضیاتیه، چه شکلی هستن این فرضیات. دقت بکنید. مثلا می نویسم نشاط کارکنان، حالا کارکنان هر شرکتی، نشاط کارکنان شرکت مثلا X هرچی در ایام نزدیک به سال نو افزایش می‌یابد. پس نگاه بکنید فرضیاتش چه شکلی نوشته میشه. این یه نمونه است. یا در مورد خودتون یه فرضیه بزنم. تمایل دانشپذیران آکادمی در شرکت یا تمایل دانشپذیران آکادمی برای شرکت در دوره‌های مختلف متفاوت است. لطفاً ببینید من هم برای کابازه زمانی نوشتم که با هم ارزیابیش بکنیم، هم برای کا حالت نوشتم که باز با هم دیگه ببینیم. اگه بخوام تقسیم بندی بکنم که بر اساس اون الگومون قشنگ مشخص باشه، لطفاً دقت بکنید. نشاط کارکنان، خب اینجا نشاط اون متغیریه که صحبتش رو کردیم. حالا میتونه بود داشته باشه این متغیر، گفتم از رشته به رشته دیگه هر چیزی میتونه باشه. شما فرض کنید این Xه، پس ما یک متغیر داریم. کارکنان شرکت X یک گروهن. مورد یک رو نگاه بکنید. یک گروه،
یک نمونه داریم. ایام نزدیک به سال نو کا بازه زمانیه. یعنی چی؟ مثلا فرض بکنید 26 اسفند، 27 اسفند، 28 اسفند، 29 اسفند. نگاه کنید، این یک بازه زمانی، دو بازه زمانی، سه بازه زمانی، چهار. دیگه مثل دسته دوم نیست که دو بازه زمانی. من الان کا بازه زمانی دارم و قراره این متغیرم برای این گروه، این متغیر خصوصیتی از این گروه ها دقت داشته باشید، قراره این متغیرم که خصوصیتی از این گروهه در این کا بازه زمانی مقایسه بشه. لطفاً دقت داشته باشید توی دو گروه اینجوری بود، ما قبل و بعد مثلا داشتیم، پیش آزمون و مثلا پس آزمون داشتیم. دو بازه زمانی بود، بازه زمانی یک، بازه زمانی دو، یا دو حالت بود. ولی اینجا کا بازه زمانی یا کا حالت داریم. در مورد فرضیه بعدی نگاه بکنید. تمایل یک متغیر. تعریف متغیر رو که فراموش نکردید، موجودیتی است که مقادیر مختلفی رو طلب میکنه و در واقع میتونه بر اساس مقادیر مختلف سنجش بشه. این همون متغیر x ماست. من اینا رو می‌نویسم که طریقه درست فرضیه این دسته رو، فرضیه نوشتن برای این دسته رو بیاموزیم. دانشپذیران آکادمی تحلیل آماری، من نگفتم دانشپذیران خانم، آقا، مثلا دکترا، ارشد، هیئت علمی، تقسیم بندی نکردم. دانشپذیران آکادمی یک گروه هستن، باید اینجوری نوشته بشه. پس متغیر x یک گروه، اما دوره های مختلف ما. مثلا فرض بکنید یه نفر دوره M+، یه نفر دوره Max QDA، یه نفر از دوره SPSS تمایلش رو میخواد بیان بکنه، یه نفر دیگه دوره مثلا R، یه نفر دیگه دوره خدمت شما عرض بکنم که متا انالیسیس با نرم افزار CMA2. همین دوره های 15-16 دوره‌ای که برگزار میشه. فرض کنید همینا رو من اینجا گذاشتم، مثلا PLS هم اینجا، و الان چند حالته متغیر تمایله. اینجا بازه زمانی بود بالا، اینجا حالته، یعنی اینا همشون تمایله. تمایل داره تو PLS شرکت بکنه، ولی این تمایلشو مثلا بگیم از 1 تا 5 نمره بده، به PLS نمره 3 میده اگه این علی باشه، نمره 3 میده. به M+ نمره 4 میده. به Max QDA نمره مثلا 5 میده. به SPSS نمره 3 میده. به R نمره 3 میده. به متا انالیسیس نمره 5 میده. این علیه. ببینید همون علیه که به اینا پاسخ داده. همینجور که اگر اینجا علی به عنوان کارمند بود، قرار بود نشاطشو در 26 اسفند، 27 اسفند، 28 اسفند، 29 اسفند پاسخ بده. یعنی یک نفره ولی در کاهالت داره پاسخ میده. اینجا نفر بعدی مثلا سارا اگر داره جواب میده، به تمام حالتها جواب میده. اگر یک حالت رو پاسخ نده، دیگه سارا رو باید به عنوان میسینگ از مجموعه داده حذف کرد. بنابراین سارا هم شروع میکنه به پاسخ دادن، حالا بر اساس اون پرسشنامه، چک لیست، آزمایش یا هر چیز دیگه. مثلا سارا به این نمره 1 میده، به این نمره 2 میده، به این نمره 5 میده، به این نمره 4 میده، به این نمره 3. این تغییر در این اعداد مربوط به چیه؟ مربوط به متغیر x. یعنی میگه تمایل تو سارا به شرکت در PLS بگو بر اساس عددی، بر اساس M+ بگو، Max QDA بگو، SPSS بگو. پس ببینید یک نفر میاد برای کاهالت پاسخ میده و بعد نفر بعدی باز میاد برای کاهالت
پاسخ میده. لطفاً دقت داشته باشید این مورد رو. یک گروه در کا بازه زمانی. اینم از طریقه نوشتن متغیر فرضیات، متغیرهایی که داخلش میاد، یک گروه و حالا کا حالت و بازه زمانی. میگیم اوکی این رو یاد گرفتیم، حالا چجوری اینو آزمونش باید بکنیم؟ قبلا برای هر کدوم از این دسته ها به ما آزمونی گفته بودید و هر کدوم مزایا معایب از کدوم استفاده بشه بیان شده بود. وقتی یک گروه داشتیم با یک استاندارد مستتر مقایسه میشد، وقتی یک متغیر در دو در حقیقت گروه مستقل از هم مقایسه میشد، وقتی یک متغیر در دو بازه زمانی مقایسه میشد و همینجور در کا گروه مستقل که گفتم این دسته چهارم هم در یوتیوب فیلمش به صورت کامل وجود داره. خب دیدیم توی فیلم یوتیوب این 4 تا آزمون تو این دسته بود. اینجا چند آزمون وجود داره، یعنی ما باید به درستی فرضیه رو که تعیین کردیم، یعنی گفتیم این فرضیه فهمیدیم با توجه به این جزبندی که دارم بیان میکنم میرود در دسته 5 جا میگیره، یعنی قطعاً باید دسته 5 پاسخگوی در حقیقت سنجش این فرضیه باشه. بنابراین دسته 5 انتخاب میشه با نگاه کردن به فرضیه. اما چه آزمونی آزمون درسته در واقع اجرا کردن و سنجیدن این نوع از فرضیات برای رد و تاییدشونه؟ من این شکل رو مثل شکل‌های قبلی براتون آماده کردم و میگذارم اینجا. این شکل قرار بگیره اینجا. خب باز به روال گذشته اومدم آزمون رو دسته رو به آزمون‌های ناپارامتریک، نان پارامتریک تست و پارامتریک تقسیم بندی کردم. فراموش نکردید که شروط چی بود؟ پارامتریک ها حداقل 2 شرط اصلی داشتن. این که اون متغیرها یا متغیر ما باید مقیاسش یا در واقع سطح سنجشش باید اسکیل یا همون پیوسته یا اصطلاحاً کمی باشه و حتما از نظر توزیع باید نرمال می بود. فراموش که نکردید در رابطه با اینا آزمونهاش قبلا بسیار صحبت شد. آزمونهای ناپارامتریک هم این که یکی از این شرط ها برقرار نباشه، یعنی متغیر ما در حقیقت اسمی یا ترتیبی و خدمت شما عرض بکنم که متغیر ما غیر نرمال بود. اینجوری ما دسته‌بندی میکردیم و وارد دسته ها میشدیم. اما چیزی که الان میبینیم اینی که همیشه تو دسته پارامتریک های معادل برای ناپارامتریک هایی که دقتشون و توانشون کمتر بود در تامین پذیری وجود داشت. ولی این بار همینجوری که داریم مشاهده میکنیم آزمونهای ناپارامتریک ما 3 تا دونه هستند و در مقابل معادل ناپارامتریک هم ندارد. داریم میبینیم معادل ناپارامتریک نداره. پس دیگه این که متغیر ما اسکیل باشه، نرمال باشه، اینا دیگه اینجا نمیشه در موردش این تقسیم بندی رو انجام داد و این هم در این دسته قرار میگیره. یعنی متغیر هر شکلی داشته باشه به هر حال در دسته ناپارامتریک هست. آزمونای این بخش رو همینجوری که دارید نگاه میکنید، آزمون فریدمن رو میبینیم، آزمون W کندال رو میبینیم و آزمون Q کوکران.
آزمون‌های معروفی هستند و مخصوصا آزمون فریدمن بسیار انجام میشه توی کارهای ما در داخل ایران. من یه پژوهشی انجام دادم و نزدیک به 8000 مقاله‌ای که با این آزمون انجام شده بود بررسی کردم و هر 8000 تا نادرست و غلط بود. یعنی میخوام بگم که الان میخوام اینا رو یاد بگیریم، ولی باید به شیوه درست یاد بگیریم، ببینیم چه مشکلاتی قبلا وجود داشته. پس الان بحث پارامتریک وجود نداره. ما فهمیدیم دسته پنجم در هر صورت با این آزمون ها باید انجام بشه و حالا این آزمون ها چه شرایطی دارن، چه جوری هستن. برای اینکه اینا رو بگم یک فرضیه رو اینجا می نویسم و بعد اشتباهات فاحشی که در ایران انجام میشه در مورد آزمون فریدمن و آزمون کندال، آزمون کوکران هم که اصلا اجرا نمیکنن، بیان میکنم انشالله که مورد استفاده قرار بگیره. مثلا اگر دقت کردید نوشتم تمایله، یعنی اگر بخوام به شکل یه الگو بگم نوشتم یک متغیر، یک گروه داشتیم، ها بازه زمانی یا کا حالت هم داشتیم. یعنی این سه تا مورد مهم. مثلا من همون فرضیه تمایل رو می نویسم تمایل دانشپذیران آکادمی در شرکت، یا بهتره بنویسم برای شرکت در دوره‌های مختلف متفاوت است. خب تقسیم بندیش رو اونجا دیدیم. متاسفانه بزرگترین مشکلی که اینجا وجود داره اینه که این آزمونی که ازش به عنوان فریدمن نام برده میشه فکر میکنن که قرار اولویت بندی بکنه. یعنی متاسفانه توی ایران اینجوری جا افتاده که آزمون فریدمن میاد اولویت بندی میکنه. یعنی الان میاد مثلا فرض بکنید که دوره های مختلف رو یا قیمت سهام رو یا غیره رو برای ما اولویت بندی میکنه. یعنی اینجا افتاده. آیا این غلطه یا درسته؟ ما میخوایم این رو بررسی بکنیم در خلال اینکه اینا رو میخوایم یاد بگیریم و بدونیم که آقا فریدمن دبلیو کندال اولویت بندی نمی کند و این اشتباه فاحش وجود داره. خب چی کار میخوام بکنم؟ لطفاً ببینید مجبور هستم اینجوری بگم که جا بیفته. این فرضیه رو ببینید، من برای اینکه فرض H0 و H1 رو بیام تعریف بکنم لطفاً ببینید. H0 به من میگه تمایل به شرکت، فراموش که نکردید H0 عدم تفاوت بود و H1 وجود تفاوت بود. این به من میگه تمایل به شرکت این دانشپذیران در دوره ها با هم فرقی نداره، یکسان است. H1 میگه نه، تمایل به شرکت در دوره ها تفاوت دارد. یکسان نیستش. بخوام واضح تر بنویسم، چون توی کتاب ها به این صورت نوشته شده
کتاب‌های فارسی. فرض بکنید H0 تمایل به شرکت در دوره‌ها یکسان است، یعنی منظور اینه که اولویت دانشپذیران یکسان است، اولویت آنها برای شرکت در دوره‌ها یکسان نیست. ببین من اینجوری هم نوشتم که ترجمان دیگه از این مفهوم بالا باشه. بر اساس این کلمه متاسفانه خیلی ها فکر میکنن که خب پس این آزمونه اومده اولویت بندی بکنه دیگه، میخواد اولویت دوره ها رو مثلا بگه اولویت پیلس مثلا اولویت 1، ایموس مثلا 2، نمیدونم لیزرل مثلا 4. تصور بکنید میخواد اینجوری اولویت بندی بکنه. 2 تا اشتباه فاحش رو اول باز میکنم و بر مبنای اون بقیه موارد رو خدمتون میگم. 2 اشتباه بسیار فاحش، لطفاً دقت بکنید که جا بیفته. 1. آزمون فریدمن. حالا وقتی میگم فریدمن، معادل شبیه به این آزمون دقیقاً W، یعنی این دوتا کاملا شبیه همن، فرمولشون هم یکسانه. پس من دارم میگم فریدمن، W کندال هم به همین صورته. حالا آزمون کوکران هم شباهتی به اینا داره، اما یک محدودیتی داره که جلوتر خواهم گفت. آزمون فریدمن، هر وقت گفتم فریدمن دیگه W کندال هم کنارش بگذارید. آزمون فریدمن یا W کندال، خوب دقت بکنید، بسیار مهم. اولویت بندی نمی کند، بلکه این خیلی مهمه، بلکه این آزمون، یعنی میخوام اشتباهات رو اگه اینجوری بگم بهتون، مثلا این اشتباه فعلا صغراه، اشتباه کوچیک است. اشتباه صغرا اینه که آزمون فریدمن یا W کندال اولویت بندی نمی کند، بلکه این آزمون بیان می کند تعدادی حالت، حالا هرچی، تعدادی حالت، مثل شرکت در دوره ها، مثلا بازه های زمانی مختلف، تعدادی حالت. میگه اولویت ها یکسانه یا یکسان نیست. این رو میتونه جواب بده. یعنی عزیزان، مثلا من 4 تا دوره دارم، بچه ها شروع میکنن تمایلشون رو به شرکت در این دوره ها بیان میکنن، میگن ما برای شرکت در این دوره ها این امتیازات رو میدیم و امتیازات بعدی هم به این صورت میذاریم توی مثلا نرم افزاری مثل SPSS. نرم افزار به ما سیگ رو میده، سیگ اگر کمتر از 500 بود چه اتفاقی میفته؟ H1 تایید میشه و ما به این نتیجه میرسیم اولویت اینا یکسان نیست. یعنی عزیزی که میخواد مثلا تو دوره PLS شرکت کنه با عزیزی که میخواد تو دوره ایموس شرکت کنه یا مثلا میخواد تو دوره لیزرل شرکت کنه، میگه یکسان نیست. این رو میگه، نمیاد بگه که کدوم بالاتره، کدوم پایینتره، کدوم سومه، کدوم چهارمه، کدوم پنجمه. بنابراین سیگ به ما میگه اولویت اینا یکسان است یا اولویت اینها یکسان نیست. حالا میگم سیگ دیگه، سیگ زد ولیوتی و الی آخر دیگه بر اساس دوره SPSS لطفاً دقت بکنید. بنابراین این اشتباه اوله که به این مورد اصلا دقت نمیکنن. این آزمون و W کندال قراره در نهایت بگه اولویت اینا یکسان است یا یکسان نیست. حالا میگیم که میخوام اشتباه دوم رو بگم، اشتباه کبرا رو بگم. میگیم باش، خب اصلا بر فرض محال بنویسیم که فرض کنید اصلا فریدمن اولویت بندی می کند. خوبه؟ چون من الان میگم نمی کند، یه عده میرن سراغ شاخصی به نام
مین رنگ میگن شما مثل که آزمونش رو تا حالا اجرا نکردی یا یه شاخصی داره به اسم مین رنگ، ما از رو عددهای اونا اولویت بندی میکنیم. قبلا توی کلاس گفتیم که متاسفانه این شاخص در جامعه اعتبار، یعنی در جامعه هدف اعتبار ندارد، فقط در نمونه اعتبار دارد. برگردید به جزواتتون. شاخصی بود به نام میانگین رتبه بندی شده، مین رنگ. تو آزمونهای دیگه هم داشتیم. این در واقع شاخص شده برای خیلیا مبنای اولویت بندی. یعنی میان میگن خب مین رنگ که دوره PLS مثلا 5، این یکی مثلا 4، بیایم اولویت بندی کنیم. نه عزیز من، تو نمیتونی با این شاخص مین رنگ اولویت بندی بکنی. اگه داری جلوتر رو میگی من که با این اولویت بندی میکنم. نه خیر عزیزم، این در جامعه هدف اعتبار نداره، یعنی قابلیت تعمیم پذیری نداره. تو کلاس هم مقالاتی در این مورد رو مقالات بروز در این مورد رو نشون دادم. اما فرض محال می‌نویسم، فرض کنید اصلا فریدمن اولویت بندی میکنه با همین مین رنگی که خواهید دید. ما که قبول نداریم. فرض کنید این مین رنگ اصلا بهترین شاخص دنیا نیستا، دارم میگم فرض کنید اصلا فریدمن این اولویت بندی میکنه و با این مین رنگ ها قوقا میکنه. متاسفانه اینجا مهمه، متاسفانه باز هم اشتباهات فاحشی وجود دارد. یعنی چی؟ لطفاً دقت بکنید. من یه مقاله به عنوان مثال همینجوری سرچ کنم از توی این قضیه فریدمن بیارم، مقاله جدیدم باشه. خب به این موضوع نگاه بکنید. جدیدن هم چاپ شده، گفتم یکی از 8000 تاست. نوشته توسعه و ارزیابی چارچوب مفهومی مؤلفه‌های اثرگذار بر کیفیت ارتباط با مشتری. بماند که مؤلفه و عوامل و اینا رو تشخیص نمیدن طبق معمول. اما نگاه بکنید جدول رو. اتفاقی که افتاده اینه، اومده گفته، یعنی کارش این بوده. تصور بکنید که رفته و اینا رو به عنوان زیر مؤلفه پیدا کرده. من اینا رو میتونم به شکل دایره بکشم. اینا رو به عنوان زیر مؤلفه پیدا کرده، مثلا اعلان، گوگل ادز، تنوع کانال ها، کیفیت پاسخگویی و الی آخر، که میدونید اینا همه متغیرهای مکنون مجزا با طریقه اندازه‌گیری متفاوت هستند. فقط در واقع شباهتشون طیف، مثلا با یه طیفی اندازه‌گیری، با چند تا سوال اندازه‌گیری میشن. شما نمیتونی اینا رو برداری بیای و از طریق، یعنی بزرگترین اشتباه همینه، نمیتوانی بیای و اینا رو با آزمون فریدمن رتبه بندی بکنی. یعنی یک سری متغیر، چند تاست، مثلا 20 تا متغیره یا 20 تا مؤلفه است که این مؤلفه ها هر کدوم با یک سری سوال، با یک سری شاخص اندازه گیری میشن. ورداشته اینا رو کامپیوت کرده و خدمت شما عرض بکنم در نهایت گذاشته تو آزمون فریدمن. و اینایی هم که دارید میبینید همون مین رنگ هایی هستن که خواهید دید. بزرگواران عزیزان، مین رنگ یک نمیتواند معیار ما برای اولویت بندی باشه. چرا؟ چون قابل تعمیم به جامعه آماری نیست، به جامعه هدفمون نیست. دو، بر فرض محال اصلا مین رنگ بهترین شاخص جهان، بازم یه اشتباه فاحشی وجود داره. و اون اشتباه چیه؟ که دقت نمی کنید در آزمون فریدمن نوشته که یک متغیر، یه دونه متغیر برای یک گروه در چی؟ در یا کا بازه زمانی یا کا حالت. یعنی چی؟ یعنی عزیزم این تمایل رو میبینی یه دونه متغیره،
حالا تمایل به PLS رو داریم، تمایل به ایموس رو داریم، تمایل به لیزرل رو داریم. ببین همون متغیره به متغیر ما تمایل، اما گزینه های اون فرق داره. نه اینکه چند تا متغیر یا مؤلفه مختلف با روش سنجش متفاوت. آخه اینا رو که نمیشه، SPSS متوجه نمیشه، حالیش نمیشه. ما میریزیم داخل و میگیم خب رتبه بندی کرد و چاپ هم میشه. اولویت بندی نمیتونه بکنه. این غلطه. انگار تو بیای بگی مثلا من 2 کیلو گرم سیب زمینی دارم، 1 متر مثلا پارچه دارم، 7 نخ مثلا سیگار دارم. عزیزم اینا رو نمیتونی تو با هم مقایسه بکنی، قابل قیاس نیستن. پس دوباره دقت کن. یک، اولا فریدمن میگه اولویت ها یکسان است یا یکسان نیست. اولویت بندی نمیکنه. شما میگی میکنه با مین رنگ، باشه، ولی مین رنگ قابل تعمیم به جامعه هدفت نیست، فقط تو نمونه اعتبار داره. مورد دوم، اصلا مین رنگ بهترین در واقع شاخص دنیا برای اولویت بندی که نیست اصلا. میگیم برفرض دیگه تو نمیتونی بیای تو SPSS هر چی دلت میخواد بریزی. SPSS هوش نداره، نمیفهمه، فکر میکنه اینا گزینه های یک متغیرن. فرض کن یه متغیر داریم به اسم A، مثل همین تمایل، فکر میکنه اینها گزینه های این A هستند. منظورم مؤلفه نیستا. یعنی مثلا وقتی من میگم تمایل برای شرکت در PLS، تمایل برای شرکت در ایموس، تمایل برای شرکت در لیزرل. وقتی من میگم مثلا نشاط کارکنان اضافه میشه، نشاط کارکنان مثلا در 26 دی، نشاط کارکنان در 27 دی، همون نشاطه، فقط روزها فرق دارن، فقط حالتها فرق دارن. چرا این جا نمیفته؟ اگه میخوای متغیرهای و مؤلفه ها رو رتبه بندی بکنی، روش های دیگه باید انجام بدی. این روش که این همه مقاله ما چاپ شده نادرسته بزرگوارم، اشتباه. حالا میخواید ادامه بدید ادامه بدید، من اینو پاک میکنم، میذارمش کنار و بر اساس همین مورد درست میریم جلو. بالاخره هر آزمونی توانایی داره، ازش چیزایی بیش از این که نمیشه درخواست کرد. لطفاً به نکته‌ای که گفتم اگر باز میخواید دقت بیشتر بکنید، دوباره فیلمو برگردونید عقب و ببینید. پس این دوتا اشتباه صغرا و کبرا رو نکنیم. اشتباه کبرا چی شد؟ اصلا برفرض مین رنگ بهترین شاخص دنیا متاسفانه اشتباهات فاحشی دارد. چه اشتباهاتی؟ اینکه مؤلفه، متغیرها، نمیدونم عوامل مؤثر، پیامد، استراتژی، عزیزان اینا رو نمیتونه رتبه بندی بکنه. فقط گزینه های یک متغیر، یعنی بعد از جنس هم متغیر باشه. مثلا من میگم آقا قیمت سهام، این متغیر منه، نگاه کنید، قیمت سهام. حالا سهما رو می نویسم، فرض کنید سهم A، سهم B، سهم C، ولی همون قیمت سهم A، قیمت سهم B، نه یه متغیر دیگه، نه یه مؤلفه دیگه، نه یه عامل مؤثر دیگه، نه یه پیامد دیگه، نه یه استراتژی دیگه. خب اگر این دوتا رو در نظر بگیرید، اون موقع میشه فهمید که این دو آزمون، یعنی فریدمن و کندال که فرمولشون هم عین همه، چی کار میکنه، چه جوری انجام میده. ما همین مثال رو میریم با SPSS اجرا میکنیم با هم و نتیجهش رو میاریم جلو. بنابراین من میرم پایین تر و می نویسم که مشخص، می نویسم همین مثال رو، می نویسم تمایل به یا تمایل دانش پذیران آکادمی برای شرکت در دوره‌های مختلف
تفاوت دارد. قاعده و اصول ما چیه الان اینجا؟ اینه که تمایل اون یک متغیره، دانشپذیران آکادمی اون یک گروه هستن که باید پاسخ بدن و اون دوره های مختلف اون کاهالت ماست، یا اگه زمان بود کابازه زمانی. پس چیزایی که گفتم رو نمیتونه رتبه بندی بکنه. حالا میخواد چی بگه؟ این آزمون چجوری میخواد حل بشه؟ H0 میگه اولویت این دانشپذیران، تمایلشون، من از اولویت فرار میکنم برای که هی بچه فکر نکن اولویت بندی بیان میکنه. اولویتشون، منظور اولویت تمایلیشون برای شرکت در دوره ها، اولویتشون یکسان است، یعنی با هم فرقی نداره. H1 میگه اولویت اونها برای شرکت در دوره‌های مختلف یکسان نیست. این H0 این H1 باید با هم بریم توی SPSS و این رو اجرا بکنیم. بریم تو SPSS ببینیم چی میشه، نتیجه رو برمیگردونیم اینجا و تفسیر میکنیم. فراموش هم نکنید که الان ما وقتی به متغیر نگاه بکنیم، پاسخ اینه اگر این متغیر اسکیل باشه یا ترتیبی هم باشه، چون دیدید دیگه معادل پارامتریک نداره، اگه این متغیر اسکیل یا ترتیبی بود، شما بلافاصله میگید آزمون مناسب برای این آزمون فریدمنه یا W کندال. هیچ فرقی نمیکنه، با هم میبینیم نتیجه یکسانه. اما اگه یه وقتی متغیری بود که جوابش بله خیر بود، یعنی اسمی دو وجهی بود، هستم نیستم، غلط و درست، دیدید دیگه متغیر اسمی دو وجهی بود، اون موقع یه آزمونه، هر چند منسوخ شده از قدیمی، یه آزمون مخصوص به این کار وجود داره به اسم کیو کوکران. بنابراین اگر دید اون 3 تا آزمون اینجا وجود داشت، با توضیحاتی که الان مشخصه دیگه نباید دوچار اشتباه بشیم. برگردیم اینجا نگاه بکنید. پس به این بخشا اینجا توجه بکنید. آزمون‌های ما فریدمن و کندال، معادل پارامتریک هم نداره. اگر یه وقت اسمی دو وجهی بود، کیو کوکران هست. بنابراین میخوایم بریم این رو با نرم افزار SPSS انجام بدیم و تفسیرش کنیم. خب لطفا دقت کنید، من اومدم تو همون داده های ناپارامتریکی که تستای ناپارامتریکی که توی کلاس داده بودیم، در واقع این مثال آخر این 4 ستون آخره. البته دورهای دیگر هم بوده، منتها برای اینکه خیلی طولانی نشه من این 4 دوره رو گذاشتم: دوره لیزرل، ایموس، PLS، SPSS. ببینید میتونستین مثلا 4 یا 5 یا 10 تا بازه زمانی بود، مثلا دیما، بهمن ما، چه میدونم اسفند ما، فروردین ما. به این صورت لطفاً دقت کنید، هر کدوم در یک ستون. یعنی من اینا رو اگر از این ور بکشونم اینجا، دوستان دقت بکنن، اینجا اگه علی جواب داده به لیزرل، به ایموس هم جواب داده، به PLS هم جواب داده، به SPSS هم جواب داده.
دوباره سارا به 4 تا جواب داده. همشون چیه؟ تمایل به شرکته. تمایل به شرکت در لیزرل، تمایل به شرکت در ایموز، تمایل به شرکت در پیلس، تمایل به شرکت در SPSS. نه متغیرهای مختلف. بله 4 تا متغیرم اینجا بذارید، SPSS نمیفهمه، برمیداره اونها رو در واقع بر اساس آزمون فریدمن اجرا میکنه، بهتون یه خروجی میده. اما این نادرسته، باید از یک جنس باشن. حالا همشون تمایله، مثلا همشون چه میدونم نشاط باید باشه، همشون خدمت شما عرض کنم یک متغیر باید در کا حالت یا کا بازه زمانی مقایسه بشه. خیلی به این دقت کنید. خب من میخوام اجرا بکنم آزمون رو و مقایسه برای این 4 دوره انجام بشه. فرضیه‌اش هم دیدیم، با هم دیگه میریم، باید بریم سراغ از منوهای 11 گانه SPSS سراغ منوی آنالایز، میریم سراغ آزمونهای ناپارامتریک تفاوتی نان پارامتریک تست، لگسی دیالوگ و دسته آخر از 5 دسته ای که گفتیم correlated samples، یعنی کا نمونه به هم مرتبط. برای چی بهش میگن نمونه به هم مرتبط؟ چون یک گروه یک نمونه است ولی در کا حالت داره جواب میده، در کا بازه زمانی داره جواب میده. پس این مسیر اجرایی شما میزنید، میرید سراغ در واقع این 4 تا دوره، حالا 10 تا میتونست باشه، 100 تا، هیچ فرقی نمیکرد. میرید سراغ اینا، توی این پنجره‌ای که باز شده، توی این دیالوگی که باز شده، آزمونا رو میبینید. ببینید افرادی که پاسخ دادن به این آزمونا با طیف لیکرت پاسخ دادن، یعنی گفتن تمایلت به شرکت در این دوره چیه؟ از 1 تا 5. میتونست از 1 تا 10 باشه، از 1 تا 20 باشه، هیچ فرقی نمیکرد نمره گذاری در چی باشه. یعنی میتونست کاملا بره به سمت کمی و پیوسته یا میتونست ترتیبی باشه. بنابراین آزمونش فریدمن یا دبلیو کنداله. ولی برای بعداً دارم میگم، اگر دیدید این داده های شما فرض بکنید مثلا میگن که یه محصولی، فروش یک محصولی در این 7 ماه، بعد گفته فروش بله یا خیر. اگر دیدید این داده ها گزینه 1 و 2 یا 0 و 1 یا 2 وجهی بود، اون موقع بعد آزمون کیو کوکران رو انتخاب بکنید. انتخاب میکنید، خروجیش هم بازی سیگه که میخواد بگه آیا در حقیقت این 4 بخش یا این 10 بخش هرچی با هم تفاوت داره یا نداره، یعنی اولویت هاشون یکسانه یا یکسان نیستش. بنابراین من این 4 تا رو آوردم اینجا، هر دو این 2 تا آزمون انتخاب میکنم. اگر 2 وجهی بود اینا انتخاب نمیشه، آزمون کوکران، کیو کوکران انتخاب میشه که حالا در حقیقت این 2 تا جواب درست ما هست، فریدمن و کندالز دبلیو. من در مورد گزینه اگزکت و استاتیستیکس هم صحبت شده قبلا تو کلاس که روش مونت کارلو مجانبی و در حقیقت گزینه استاتیستیک که به ما میگه میخوای اطلاعات اضافه مثل داده‌های توصیفی و چندک و غیره رو بهتون بدم، که ما در حقیقت قبلا تو پیش پردازشامون اینها رو به دست آوردیم. بنابراین میریم سراغ گزینه اوکی رو میزنیم و در نهایت خروجی کار ما این 2 آزمونی هستش که داریم مشاهده میکنیم. البته حتما قبل از اون جدول هامون رو به شکل جدول در حقیقت آکادمیک میکنیم که تو کلاس هم گفتیم. من هر 2 در حقیقت آزمون رو میارم، هر 2 رو یه عکس ازشون میگیرم و میارم داخل بخش نتایجمون که بتونیم تفسیر بکنیم. هر 2 هم به یک صورت نگاه بکنید، عددا همشون یکسانه، فقط دبلیو کندالز یه سطر جدا داره که نکتهش رو خواهم گفت، اون سطر میتونه چی به ما بده. میریم داخل
در حقیقت بخش نتایجمون اینجا، من اینا رو اینجا پیست میکنم. عین فصل 4 دیگه توضیح ندم. شما تو فصل 4 یکی از این آزمون ها رو زحمت بعد بکشید و بیارید. حالا چه آزمون فریدمن چه آزمون دبلیو کندال عین همن. نگاه بکنید جدول اول من دور این فریدمنه اگر مشخص بکنم دارید میبینید این فریدمن ماست و این قسمت در حقیقت دبلیو کندال هم که اینجا داریم باز میبینیم. نتایج رو ببینید. این نه گفته 240 اینم 240. اگه این با مین رنگی که این همه داشتیم گلوی خودمون رو پاره میکردیم اینم مین رنگ یا میانگین رتبه بندی شده. عددا همه یکسان. سیگ رو نگاه بکنید. سیگ ها مشابه هم، درجه آزادی مشابه هم، همه چی. فقط دبلیو کندال یه سطر اضافه به دست آورده که میگم این میتونه کجا کاربرد داشته باشه. برای تفسیر نتایجش یا به عبارتی حالا تو مقاله میخواید تفسیرش بکنید یا فصل 4تون رو بنویسید که توی کلاس آموزش میدادیم فصل 4 چجوری نوشته بشه، شما باید زحمت بکشید و به این صورت فرقی هم نمیکنه. جدول رو حتما به صورت آکادمیک بکشید و درست. اگر جدول در حقیقت اول رو اسم این جدول 1 باشه، بالا نویسش هستش میانگین رتبه بندی شده و اینجا هم که همون آزمون فریدمن. اگر بالا نویس اینه، اینجا اگر قرار بود این رو ببرید خب باز میشه میانگین رتبه بندی شده و اینجا آزمون دبلیو کندال. زحمت میکشید اینا رو تو فایل مربوطش میارید. زیر هر کدوم از این در واقع هر کدوم از این بخشا اگه خواستیم تفسیر بنویسیم، مثلا این جدول 1 این جدول 2 می نویسیم مطابق با اطلاعات جدول دوم یا جدول 2 مقدار سیگ کمتر از آلفا است. دیگه میدونید هم با 500 هم با 100. بنابراین در سطح اطمینان یا همون دقت یا احتمال 99%. چرا؟ چون به سیگ نگاه میکنیم از 100 هم کوچکتره. در سطح اطمینان 99%. فرض H0 رد و فرض H1 در کجا؟ مال مربوط به جامعه هدف دیگه. در جامعه هدف پژوهش تأیید می شود یا معنادار می شود. حالا اون فرض چی هستش؟ اینا هستش دیگه. من اگر اینجا پیستش بکنم عزیزان می بینن الان این تأیید شده، یعنی مشخص شده اولویت ها یکسانه، یا بهتر بگم تمایل افراد یکسان نیست. تمایل افراد برای شرکت در این 4 تا دوره ها یکسان نمی باشد. داره این رو میگه اولویت ها یکسان نمی باشد. طبق تفسیر همین هم اگه بریم جلو باز همینه، یکسان نمی باشد. حالا در ادامه تفسیر حال یادتون میاد دیگه، برای ارزیابی کیفیت تفاوت، که کیفیت تفاوت در حقیقت فقط چی بود؟ جهتش بود. حال برای ارزیابی کیفیت تفاوت
نتایج جدول 1 بررسی می شود. شاخص چی؟ میانگین رتبه بندی شده یا مین رنک. شاخص میانگین رتبه بندی شده یا مین رنک نشان می دهد که اگه نگاه بکنید این از همه بزرگتر، یعنی این اول ایموس، بعد این از همه بزرگتر پیلس دومه، خدمت شما عرض بکنم که لیزرل سومه، SPSS چهارمه. یعنی شما به همین صورت می نویسید، این رنگ نشان می دهد که اولویت، یا بهتر درست‌تر بگیم تمایل به شرکت در دوره ها در کجا؟ در نمونه. گفتم مین رنک در جامعه اعتبار ندارد. تمایل به شرکت در دوره ها در نمونه به ترتیب ایموس، پیلس، لیزرل و SPSS هست. حالا الان 4 تاست، کمه. اگر تعدادش زیادتر بود خب اینا رو توی یه جدول میاریم و اولویت ها رو اینجوری که گفتم بالاش مینویسیم اولویت ها. ولی قرار نیست دیگه بیاد متغیرها، استراتژی‌ها، پیامدها، مؤلفه‌ها غیره رو بیا برای ما اولویت بندی کنه. دوباره به اون دوتا در واقع موردی که گفتم اشتباهات فاحش برگردید. اگر طبق اینم در واقع تفسیر میکردیم همین بود. حالا ممکنه به عنوان نکته آخر یه نفر بگه این پس چیه؟ این خط چی داره میگه؟ عزیزانی که در رویکرد آمیخته همزمان که قبلا تو کلاس ها در موردش صحبت کردیم، یعنی در حقیقت کارهای آمیخته، رویکردهای آمیخته با پارادایم های پراگماتیک و دارن از مثلا روش دلفی استفاده میکنن که من پیشنهاد نمیکنم چون در واقع بسیار منسوخ شده و پیش پا افتاده است. اونجا که میخواد بیاد، یعنی مربوط دیگه به این فرضیه نیست، اونجا که میخواد بیاد بگه که خبرگان آیا من این داده ها رو بینشون توزیع کردم، پرسشنامه ها رو توزیع کردم، برگردوندم، بعد میخوام ببینم آیا اینا به اجماع رسیدن یا نه. آزمونی که باید بزنیم آزمون دبلیو کندال، یعنی آزمون دبلیو کندال میاد این کار رو میکنه بین خبرگان ببینه آیا توافق به وجود اومده یا نه. اگر این دبلیو کندال بالای 0.3 باشه یعنی توافق به وجود اومده. الان که مربوط به این کار نیست، دارم به صورت کلی میگم. در یک پژوهش دلفی از این آزمون، البته آزمون‌های دیگه هم هستن اما از این آزمون بیشتر استفاده میکنن، از این آزمون استفاده میکنن برای ضریب توافق گرفتن بین اینکه خبرگان پیرامونی موضوع دارن. تمام انرژیم رو گذاشتم. از عزیزان خواهشی که دارم اینه که حتما لایک بکنن، حتما کامنت بگذارن، سابسکرایب بکنن، علامت زنگوله رو بزنن تا به هر حال انرژی به ما بدهن که ما بتونیم ویدیو براتون قرار بدیم روی کانال. اگر هم میبینید کم شده به خاطر اینکه واقعا این انتظار از بچه ها دارم وقتی که میان نگاه میکنن سابسکرایب بکنن، لایک بکنن. الان ضبط این
فقط 2 ساعت طول میکشه، بعد آماده کردنش، نمیدونم زیرنویس گذاشتنش، تدوین کردنش بسیار زمان میبره. 16-17 ساعت زمان میبره، جدا از این که یک عمرم زمان گذاشته شده که این مطالب در حقیقت به صورت منسجم و یک پارچه قرار داده بشه برای عزیزان. پس من منتظر هستم که بازخورد شما رو ببینم. ازتون خداحافظی میکنم، امیدوارم که ویدیو مفید بوده باشه. خدا نگهدار.